خب مین تیرت من این رو پاک میکنم و طبیعتا الان باید مین رو هم خالی بکنیم. همینه. میاید میگید let فرض کن first name و از نوع استرینگ یادت باشه اینقدر باید بنویسی این رو تو دستت در واقع جا بیفته prompt و برمیگردیم میگی مثلا please enter مثلا first name و میتونی در واقع اینجا هم مقدار باشه از نوع همون طولش و سمیکالن هم میده. خب اومده داره گیر میده میگه first name نمیتونه خالی باشه string nullable not assigned to string null میگه نمیتونی خالی بذاریش. خب ما قرار نیستش خالی بذاریمش. این prompt قرار هستش که اطلاعات رو بگیر. یعنی میگیم let last name و اینم دو نقطه از نوع string و اینم کپی من بگیرم اینم باشه army اینم بشه last name و در نهایت بیاد alert بکنه. الان سمیکالنش رو میذارید و بیاد alert کنه مقدار مثلا بگه my name is first name. این رو هم میتونید به اینجوری هم قرار بدید چند تا بهش به این صورت بزنید و در نهایت بهش خب اومده این طرف تبدیل کرده هیچ مشکلی هم نداره. میایم اینجا شیفت آلت بی رو میزنیم اگر ایرادی باشه به اون برگردونه که اوکی هم هست. F12 تون رو میزنید و هیچ ایرادی هم نخواهد داشت. خب اوکی رو میزنیم و به این شکل هیچ مشکلی هم نداره.